अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा. شهزاد، من اصلا نمیفهمم چرا خودتو درگیر دادگاه و شکایت کردی. تو کارو به وکیل سپردی، خب پس خودش انجام میده دیگه. راستی شهزاد چرا در این مورد تا حالا کاری نکرده؟ چرا ازش خبری نیست؟ آره آبجی، راست میگی. دیگه خیلی داره طولانی میشه و الینا هم از اون طرف نگرانه. واسه همین میگم به جای دادگاه رفتن به حنا پولی چیزی بدیم که قضیه تموم شه بره. ولی نمیدونیم که اون هدفش چیه. نمیدونیم که دیگه چی میخواد. تو نمیدونی چی میخواد؟ اون فقط دنبال پوله، دختر حریصیه، فوراً قبول میکنه. آبجی نمیخوام حتی قیافش رو ببینم. شما به خاله شهناز بگید بیاد، خودتون قضیه رو حل و فصل کنید. امشب خودم بهش زنگ میزنم فردا بیاد اینجا. الانم میتونم بهش بگم ولی به نظرم یکم دیر شده. منم دلم نمیخواد برم خونشون. شهزاد شما نیازی نیست برید اونجا. تو چی فکر میکنی؟ چقدر پول بهش پیشنهاد بدم؟ طمع اون که تمومی نداره. هرچی بهش پول بدی بازم واسش کمه. آبجی فقط میخوام هرچه زودتر از شرش خلاص شم. من تلاش خودم رو میکنم ببینم که چقدر میخواد. یه عالمه پول بهش دادیم ولی بازم بحثش نیست. واقعا که خواهر شهزاده برای چی داره به من زنگ میزنه؟ الو، سلام، بفرمایید. علیک سلام. چطورین شهناز خانم؟ راستش یه کار مهمی باهاتون داشتم. میتونین فردا ساعت 10 صبح بیاین خونه ما؟ بله حتما میام. اما با من چی کار داشتین؟ هر وقت دیدمتون بهتون میگم. اینجوری تلفنی نمیشه حرف بزنیم. بهتره ببینمتون. باشه شما نگران نباش، فردا میام. لطفا نذارین حنا از این موضوع با خبر بشه. بهتره که اصلا نگین من بهتون زنگ زدم و گفتم بیاین اینجا خونه ما. خب باشه حتما. خیلی خب، پس فردا میبینمتون. خداحافظ. یعنی با من چی کار داره؟ میتونست تلفنی به هم بگه. من امشب اصلا خوابم نمیبره. انگار نگرانی تو زندگی من تمام شدنی نیست. شهناز خانم، حتما میدونین که حنا علیه شهزاد تو دادگاه شکایت کرد. آره، من خیلی بهش نصیحت کردم اما اون به حرفای من گوش نمیده. اگه به حرفای من گوش میداد زندگیش از هم نمیپاشید. به هر حال اتفاقیه که افتاده و اون شکایت کرده. هرچند ما هم میتونیم در مقابل ازش شکایت کنیم. من مطمئنم که دادگاه به نفع ما رأی میده. اما من نمیخوام کارمون به اینجا بکشه شهناز، چون هم وقت شما گرفته میشه هم وقت ما. همینجوریش هم خیلی وقت ندارم و باید برگردم آمریکا. و قبل از رفتنم میخوام مراسم عروسی شهزاده رو برگزار کنم. شما به من بگو چی کار میتونم بکنم؟ چه کمکی از من برمیاد؟ شهناز، من فقط ازت میخوام که حنا شکایتش رو پس بگیره. ببینین ما آدمای نجیبی هستیم و نمیخوایم پامون به دادگاه باز بشه. خودتونم میدونین که فقط علکی وقت هدر میره. در ضمن من به حنا 200,000 تومان میدم. بهتون قول میدم. اصلا حرف پول نیست. من اول باید با حنا حرف بزنم بعد جوابتون رو بدم.
اگه به نظر حنا این پول کمه، خب من میتونم زیادترش کنم. شهناز شما ازش بپرسین اگه این پیشنهاد رو قبول کرد بهم خبر بدین. باشه من باهاش حرف میزنم، بهتون میگم، بهتون زنگ میزنم. چایتون رو میل نکردی؟ نه خیلی ممنون، فعلا با اجازتون. خداحافظ. خداحافظ. الو، میدونین بهم 200,000 تا پیشنهاد دادن؟ که اینطور؟ بعد شما چی گفتین؟ سریع جواب رد دادم. نمیتونن منو با پول بخرن. حالیه، خوب دارین پیش میرین زن داداش. زن داداش؟ اوه معذرت میخوام، منظورم اینه که هنو حاضرن رقمشو بیشتر کنن. که اینطور؟ و دیگه چی؟ شکایتمو پس نمیگیرم، راحت نمیذارمشون. آفرین. آقا شهزاد باید تو راهروهای دادگاه بدوه. پرونده شما خیلی قویه، برنده شمایین. به امید خدا. الو، سلام علیک، من شهنازم. بله شناختمتون. حنا چه جوابی بهتون داد؟ خب حنا حاضر نشد شکایتشو بخواد پس بگیره. من خیلی نصیحتش کردم. خوبه. خداحافظ. دخترم غرور حتما یه روز سرش خم میشه. اینقدر مغرور نباش. میترسم یه روز زمین بخوری. سلام علیکم. علیک سلام. مبارک باشه آقا شهزاد، کارای عروسی رو شروع کنید. این قضیه هم تموم شد، اصلا لازم نشد تو دادگاه حاضر بشین. آقا شوبر خوشحالم کردی. من از اولشم گفته بودم که این پرونده الکیه. خانوم بیخود تلاش میکرد. خب دیگه آقا شهزاد، شما جشن بگیرین و مژده رو به خانواده بدین. من با اجازهتون برم. اینجور خشک و خالی بشینید یه قهوه چایی چیزی. باشه یه وقت دیگه انشالله. او راستی یادتون نره منو عروسیتون دعوت کنید. الو. خب بانو جان، بگو ماه عسل کجا بریم؟ ایتالیا، سوئیس؟ یعنی چی؟ یعنی اینکه دادگاه به نفع ما رأی صادر کرده. اگه خدا بخواد همون تاریخی که تعیین کردیم ازدواج میکنیم. جدی؟ یعنی واقعا؟ آره. الان خوشحالی دیگه؟
خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. منو اینجوری پول نمیده. واسه پول گرفتن از اون باید برم استینو ببینم. اما اگه استینو دیدم که دیگه همه چی تموم میشه. هنو هم دلیلی نداره بهم پول بده. ولی حداقل استینو که از دست میده. اگه به من پول نده خودشم نمیتونه به پول برسه. شاید اینجوری مجبور بشه برگرده پیشم. عکسا چای چی شد؟ رفتی چای بسازی؟ خدا یه زن احمق دست با شلافتی بهم داده. چای بازم چای خالی آوردی؟ کنارش خوردنی چیزی می آوردی؟ یعنی اینو نمیدونی؟ تو خونه بیسکویت نیست؟ تو خونه هیچی نداریم. اتفاقا میخواستم بگم خرجی خونه رو بدی. همیشه داریم اینالی که هیچی نداریم. یه روز نشد که به جونم غر نزنی. همین یه هفته پیش بهت خرجی دادم. چی شد؟ نه به خدا، یه ماه پیش به هم پول داده بودی. چی گفتی؟ واسه من زبون درازی میکنی؟ زبونت از سرقومت میکشم بیرون. آها. باشه کاملش کنم میفرستم. حتما. میخواستم باهات حرف بزنم. بشین. خواهرت با مامانم حرف زده. یه پیشنهادی داده. گفته که اگه 200,000 تا بگیرم از شکایتم منصرفشم به نفعمه. 200,000 تا. این همه بی‌انصافی در حقم کردی و ولش کن. نمیخوام راجع به این موضوع حرف بزنم. فقط اومدم بگم که شکایتو پس میگیرم، اما نه با 200,000 تا. 2 میلیون میخوام. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. باشه. اما کدوم پرونده؟ اون که تو جلسه اول بسته شد رفت.
میمونه موضوع شکایتت. اونم که بی‌اساس بود. 2 میلیون. در مورد کدوم پرونده حرف میزنی؟ تو عقلتو از دست دادی؟ نکنه دیوونه شدی؟ کی این اطلاعات غلطو بهت داده ها؟ با اون وکیلت حرف بزن. کدوم پرونده بسته شده؟ من که شکایتمو پس نگرفتم. مراسم هنوندون الینا تموم شد. 2 روز دیگه هم مراسم عروسی. حالا خیلی با دقت به من گوش کن. از امروز به بعد دیگه پاتو تو شرکت من نمیزنی. من حساب اون نگهبانارم میرسم که با وجودی که ممنوع کرده بودم باز تو رو راه دادن داخل. گوش کن آقا، با من درست حرف بزن. فهمیدی؟ پاتو تو شرکتم نذار. خودتو چی فرض کردی؟ منم علاقه ای ندارم قیافتو ببینم، ولی خواهرت خودش اومده پیش مامانم. منم خواستم باهاتون همکاری کنم. دلم براتون سوخت. مامان، از کجا داری میای؟ از کجا دارم میام؟ از سر کار همیشگی، از اونجا دارم میام. ای خدا، من نمیدونم کی این کار به درد نخور رو ول میکنی. یعنی چی به درد نخور؟ این کار برام مثل عبادته. مامان اگه به عبادت علاقه داری خب بشین نماز یا قرآن بخون. این کار رو ول کن، اصلا فایده ای نداره. نمیدونم چرا انقدر به این کار چسبیدی. منظور چیه ها؟ رفته بودم برای اسین دختر پیدا کنم. واسه اسین رفتی؟ چرا رفتی برای اون دختر ببینی؟ ای بابا خودت گفتی. مامان من اونو چند وقتی پیش گفتم. اون دیگه قدیمی شد. حالا لازم نیست دیگه براش دختر پیدا کنی. چرا؟ چون که من بهتون میگم اصلا لازم نیست به فکرش باشی. کسی رو براش در نظر داری؟ نه کسی رو در نظر دارم، نمیخوام کسی رو ببینه. حالا اینو ولش کن. به این فکر کن که از صبح تا حالا گرسنه نشستم تو خونه. شما میدونی من آشپزی بلد نیستم. آشپزی که هیچی، تو اصلا هیچی بلد نیستی. واقعا که خسته و کوفته از راه رسیدم برم براش غذا درست کنم. من نمیدونم این دختره رو برای چی بزرگ کردم. اصلا لازم نیست دختری پیدا کنی مامان. مگه من مردم؟ خودم با اسین ازدواج میکنم. چقدر خوشگله مگه نه؟ آره خیلی. جنس پارچشم خیلی خوبه. ماره طرحشم به نظرم خیلی قشنگه عزیزم. کیه در میزنه؟ من میرم. شما چرا میری؟ نجمه هست. نجمه درو باز کن ببین کی اومده. راستش مامان بین همشون رنگ مورد علاقه من اینه. بهم میاد. خیلی قشنگه. وقتی بپوشیش بیشترم میشه. سلام علیکم. داداش فواد پسر عزیزم. سلام مادر عزیزم. قربونت برم. دلم براتون تنگ شده. آقا قربونت برم عزیزم. منم هستم. چطوری الینا؟ خوبم. چه سورپرایز قشنگی. میگفتی میمدی فرودگاه دنبالت عزیزم. آخه مامان اگه بهتون میگفتم که دیگه سورپرایز نمیشدی. دیگه صورت خوشحالتون رو نمیدیدم مگه نه؟ واسه همین بهتون میگفتم. عزیزم بچه ها لبنا رو چرا نیاوردی؟ مامان بچه‌ها که امتحان داشتن واسه همین لبنا مجبور شد بمونه. ولی من که باید تو عروسی خواهرم شرکت میکردم. حالا اینا رو ول کن مامان. خیلی گشنمه. خیلی وقت دست من به نجمه میگم غذا برم عزیز دلم. از راه دور اومدی. خستگی در کن. میگم غذا بیارم عزیز دلم. بیا بشین اینجا مامان. تعریف کنی. عزیز دلم با این سورپرایزت حسابی منو ذوق زده کردی پسرم. مامان
صبحونه رو حاضر کن. عجب، صبحونه درست کنم. به جای اینکه بلنشی بری برای مادرت صبحونه درست کنی، دستورم به هم میدی. آره؟ آفرین، آفرین به تو دخترم، آفرین. مامان تو همین یه دختر رو داری یا؟ طبیعیه که سر صبح کیه که زنگ میزنه. در مورد کار دیگه میخوای چی باشه؟ سلام بفرمایید. بله اما شما؟ کیه؟ آها الان گوشی رو بهشون میدم. درباره یه وصلتی میخواد حرف بزنه. اگه درباره یه سیم بود بگو منصرف شده. چرا؟ چرا ها؟ الو سلام بفرمایید. خیلی ممنون. آره بله اون وصلت. آره ولی خوب. میدونین چیه؟ شرمنده اونا یه دختر دیگر رو پسند کردن. آره دلیلشو که به هم نگفتن که، ولی با یه نفر دیگه وصلات کردن. بله من ازتون خیلی معذرت میخوام، واقعا شرمنده. من چی کار میتونم بکنم؟ آره من یه سر میام پیشتون. آره امروز عصر میام پیشتون. باشه حتما. خواهش میکنم. خداحافظ. وقتی به حرفم گوش میدی خیلی ازت خوشم میاد مامان. بگو چی میل داری؟ الان صبحونه برات درست میکنم. خوشحال باش. گفتم منصرف شدن. به من راستشو بگو بدونم دلیلش چیه. اسین از دختر دیگه ای خوشش اومده؟ آره احتمالاً. یعنی حنا به من راستشو بگو. اینقدر منو نپیچون. بگو ببینم تو سر تو چی میگذره؟ چیزی تو سرم نمیگذره. ماما محض رضای خدا نصیحت کردن رو شروع نکن. امروز یه فرصتی گیرت اومده استفاده کن. چی میخوری زود بگو. ببین هر جوری که خودت میخوای. تو که همیشه کار خودتو میکنی. کی به حرفای من اهمیت دادی تو؟ میرم صبحونه آماده کنم. یا خدا کی تو سرشه؟ من که نفهمیدم. من که هنوز شهزاد ملاقات نکردم، ولی یه بار تلفنی باهاش حرف زدم. از حرفاش فهمیدم شخصیت برازنده‌ای داره. خیلی پسر فهمیده‌ایه. به نظرم الینا رو میتونه خوشبخت کنه. آره انشالله عزیزم. راستش خیلی پسر با تربیت و با شعوریه. وقتی ببینیش خیلی خوشحال میشی. خب مامان شما برنامه‌تون چیه؟ در چه مورد عزیزم؟ در مورد خودتون. بعد از ازدواج الینا شما توی این خونه تنها میمونید. چی کار کنم پسرم؟ همینجا زندگی میکنم دیگه. خب پس بهتره بیاید با من بریم مامان. شما که اینجا دیگه کار و مسئولیتی ندارید. چرا میخوای اینجا تنها زندگی کنی؟ نه پسرم نه. چرا از اینجا برم آخه؟ درسته تنهایی برام سخته، ولی خونه من همینجاست. در ضمن پسرم تو این سن رفتن یه جای دیگه، اونم یه کشور دیگه، عادت کردم به اونجا خیلی مشکله. ولی مامان اونجا حداقل من هستم، لبنا هم هست، نوهاتون هم هستن. زود عادت میکنید. اینجا تنهایی میخواید چیکار کنید؟ فکر خوبیه. مامان داداشم درست میگه. نه خیر، من نمیخوام جایی برم. دخترم اینجا خونه منه. من اینجا خاطرات زیادی دارم. خاطرات بابات هست. این خونه رو با چه زحمت و علاقه‌ای درست کرده بود. چطور اینجا رو ول کنم و برم آخه؟ من همینجا راحتم پسرم. مامان داداش راست میگه. اینجا تنها میمونی. اونجا زن داداش هست. با بچه ها سرگرم میشی. در ضمن خاطرات بابا همیشه باهاتونه. حالا خب مامان بازم اگه گفتم که پسرم لطفاً منو تحت فشار نذارید.
من نمیخوام از این خونم جایی برم. دیگه بقیه عمرمو همینجا میگذرونم. حالا این موضوع رو تمومش کنید دیگه. در مورد یه چیز دیگه حرف بزنیم. چایی تو بخور. این نجمه کجاست؟ چرا پیداش نیست؟ بهش گفتم که زود غذا رو حاضر کنه. پسر عزیزم اومده. من میرم آشپزخونه. ببینید داداشو ناراحت کردید. چایی تو بخور. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. از کی دارن در میزنن؟ صداشو نمیشنوی؟ برو در باز کن. میرم. چی بازی میکنی؟ خونه منصور علی اینجاست؟ بله همینجاست. چی کارش دارید؟ زود باشید برید داخل. خانم اصلا دارید چی کار میکنید؟ نمیتونید همینجوری وارد خونه مردم. حداقل بگین چی شده؟ چی کارش دارید؟ آخه برای چی میخواین ببرینش؟ زود باشید دستگیرش کنید ببریدش مگه چی کار کردن؟ چی کار کردی ها؟ دختره مردم رو تهدید میکنی؟ الان خودت زدی به اون راهره؟ فکر کردی اینجا شهر ارته؟ ببریدش. ولی من هیچ کاری نکردم. تو کلانتری همه چی مشخص میشه. قضیه خانواده دختره و پرونده و راه هم حل شد. ولی چیکار کنم که اسیم بهم پیشنهاد ازدواج بده؟ الو؟ اسی؟ چی شده هانا؟ شما خوبید؟ نه خوب نیستم. مامانم میخواد شوهرم بده. اونم به یه آدم مسن که 2 بچه داره. چی؟ اما این کار درستی نیست. شما هنوز خیلی جوونید. آخه خاله چه عجله‌ای داره؟ من نمیدونم. فقط میخواد زودتر از مسئولیت من خلاص بشه. انگار یه بار سنگین روی دوششم. بمیرم بهتر از اینه که این ازدواج قبول کنم. ببینید هانا لطفاً خواهشاً آروم باشید. ببینید الان شما تحت فشارید. بهتره رو در رو همو ببینیم و در موردش حرف بزنیم. بالاخره یه راه حلی پیدا میکنیم. شما لطفاً نگران نباشید. من کنارتون هستم. همه چی درست میشه. باشه؟ خداحافظ. فعلا خداحافظ. ازم طلاق میگیری؟ ای زن نمک نشناس. مگه تو این 6 سال برای من چیکار کردی که الان میخوای از اینجا بیارمت بیرون؟ در مورد چی حرف میزنی؟ اصلا روت میشه؟ تو داری به من میگی که نمک نشناسم؟ من پدر دخترتم. پدر؟ چه جور پدری؟ مگه وظیفه پدری تو اصلا به جا آوردی؟ اصلا تو حالا از دخترت پرسیدی حالش چطوره؟ به جای اینکه با هم همدردی کنی اومدی به امتحانه بزنی؟ من فقط اومدم بهت خبر بدم که میخوام ازت جدا بشم. دیگه نمیتونم با تو زندگی کنم. فراموش کردی یه دختر داری؟ بعد طلاق چه جوابی داری بهش بدی؟ که پدرش کجاست؟ بهش میگم که پدرش مرده. عکسا به من گوش بده.
अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.